EQ یا اکولایزر مثل چاقوی جراحی توی میکسه. ظریف، حساس و حیاتیه. اما اکولایزر دقیقاً چیه و چطور باید ازش استفاده کنیم؟ خب تو تعریف ساده، اکولایزر ابزاریه که بهت اجازه میده فرکانس‌های خاصی از صدا رو تقویت یا تضعیف کنی. یعنی صدا رو دقیق تر کنترل کنی. بعضی هاشون خیلی سادن که فقط میذارن بیس یا تربل رو کم و زیاد کنی. همونایی که احتمالاً روی سیستم‌های خونه یا پخش ماشینتون دیدین. و توی استودیو هم چند مدل از EQ ها پیدا میشه. برای مثال اکولایزرهای گرافیکی یکی از همون مدل‌های رایجن که برای اولین بار توی دهه 60 معرفی شدن و خیلی هم انقلابی بودن. این اکولایزرها شامل یه سری اسلایدر بودن که هر کدومشون مربوط به یه بازه فرکانسی خاص بود و آدما میتونستن با بالا پایین کردن این اسلایدرها صدای خروجی رو طبق سلیقه خودشون تنظیم کنن. سال 1958 شرکت EMI یه میز میکس ساخت به اسم رد با 2 D، رد 17 که برای استودیو معروف ابی رود توی لندن بود. اگه از پلاگین‌های شرکت ویو استفاده می‌کنین میتونین شبیه سازیش رو توی سری پلاگین‌های ابی رود پیدا کنین. و این میز جزو اولینایی بود که فیدراش پایین بودن و کنترل EQ هم برای هر کانال بالای اون قرار داشت. همین طراحی پایه میزای میکسی شد که امروز هم ازشون استفاده میشه. اکولایزرهای گرافیکی هنوز هم دارن استفاده میشن که خیلی هاشون 30 یا حتی شامل تعداد بیشتری باند هستن و اجازه میدن در هر فرکانس‌ها در فرکانس‌های ثابتی شما گین رو تنظیم کنید. نوع دیگه و احتمالاً رایج ترین EQ موجود در استودیوها EQ پارامتریکه. اکولایزرهای پارامتریک دقت و کنترل خیلی بیشتری رو وارد دنیای تنظیم صدا کردن چون با این نوع EQ کاربر میتونه نه فقط شدت بلکه خود فرکانس و پهنای باند هم که معمولاً با حرف Q نشون داده میشه رو تنظیم کنه. این یعنی میتونستین خیلی دقیق تر فرکانس‌های خاصی رو پیدا کنین و تنظیمات ظریف‌تری رو هم انجام بدین. اکثر EQ های پارامتریک موجود توی DAW هم یه نمایشگر گرافیکی دارن که میزان تغییر اعمال شده رو نشون میدن. تو دهه 80 با اومدن اکولایزرهای دیجیتالی دیگه میشد با دقت خیلی بیشتری روی فرکانس‌های صدا کار کرد. حالا دیگه این آپشن هم وجود داشت که بشه تنظیمات رو ذخیره کرد و بعد دوباره فراخونیشون کرد و حتی ویژگی‌های پیشرفته تری مثل اکولایزرهای داینامیک رو هم اضافه کردن. از دهه 90 به بعد اکولایزرها وارد دنیای نرم افزار شدن. یعنی دیگه لازم نبود حتما با دستگاه فیزیکی کار کنین. توی همون پروژه DAW میتونستین خیلی راحت اکولایزر رو داشته باشین، تنظیمش کنین و صدا رو شکل بدین. این کار هم روند میکس رو خیلی سریع‌تر کرد، هم باعث شد خیلیا که تو خونه کار میکنن یا تازه شروع کردن راحت‌تر به EQ دسترسی داشته باشن. در حال حاضر هم که پای هوش مصنوعی و ماشین لرنینگ به دنیای EQ باز شده و این یعنی اکولایزرهای هوشمندی اومدن که خودشون صدای ورودی رو آنالیز میکنن و به صورت خودکار تنظیماتی رو انجام میدن تا شما به اون نتیجه دلخواهتون برسین. قبل از اینکه ویدیو رو ببندم جا داره یه اشاره کوچیک به یه مدل دیگه از اکولایزرها هم بکنم، اما اینم بگم ویدیو بعدی احتمالاً همین موضوع اکولایزرها ادامه داشته باشه، پس اگه علاقه‌مندین به این مباحث حتما لایک و سابسکرایب یادتون نره. مدل آخری که میخوام بهش اشاره کنم اکولایزرهای سمی پارامتریکن یا نیمه پارامتریک. در واقع نسخه ساده تر اکولایزرهای پارامتریکن که معمولاً اون چیزی که حذف شده کنترل Q یا همون پهنای باند فرکانسه. به خاطر همین محدودیت این نوع کمپرسور بیشتر تو کنسول‌های آنالوگ یا میکس‌های زنده استفاده میشه، جایی که سرعت مهمتر از دقت به جزئیاته. ممنون که تا آخر ویدیو همراه من و کانال کاز لب بودین. تا ویدیو بعدی.